امروز میخوایم طرز تهیه آش صبحونه شیرازی یا آش سبزی شیرازی نشون بدیم. آشی هست که بسیار خوشتمه و توی شیراز خیلی معروفه. تقریبا تو هر محله از شیراز که شما مراجعه کنید یک مغازه آش سبزی فروشی وجود داره یا به اسم هم آش صبحونه شیرازی معروفه. خیلی آش خوشتمیه، تقریبا به این شکلی که شما صبح ساعت 7 دیگه برید در مغازه آش فروشی میگن آش تموم شد. تقریبا تو تمام محله‌های شیراز هم وجود داره و اگر به شیراز مراجعه کردید حتما آش صبحونه شیرازی رو حتما تست کنید. بسیار خوشتمه و من ندیدم تو شهرهای دیگه که مسافرت کردم به اون شکل اون آش صبحونه شیرازی رو ندیدم بفروشن. خب مواد لازم عبارتن از من ظرف پلاستیک حبوباتش هم گذاشتم که اگر نیاز به اسم انگلیسیش بود، خارج از ایران زندگی میکنید بتونید از روی اسم انتخاب کنید. نخود داریم، یک پیمانه پر که معادل 200 و تقریبا 30 گرم میشه، منظورم هست پیمانه همون پیمانه های 235 سی سی است. خب یک پیمانه پر نخود داریم که معادل 230 گرمه. لوبیا چیتی هست که اسم انگلیسیش پینتو بینز هست، لوبیا چیتی 80 گرم و بعدش لوبیا قرمز داریم که باز هم 80 گرمه، اسم انگلیسیش هم هست رد کیدنی بینز. حالا این دارکه، حالا معمولش هم میتونه باشه، به هر حال لوبیا قرمزه. بعدیش لوبیا سفیده که 80 گرمه باز و این هم اسم انگلیسیش 80 گرم، معادل 1/3 پیمانه میشه. و عدس دانه درشت داریم که یک پیمانه پره تقریبا معادل 180 گرم یا 170 گرم، اسمش هم به انگلیسی اینجا نوشته. و برنج داریم 2.5 کاپ که تقریبا معادل 430 گرم میشه، من وزن کردم 2.5 کاپ 430 گرم برنج داریم. پیاز داریم، 4 عدد پیاز نیاز داریم چون باید پیاز داغ درست کنیم و این مقدارش هم تو خود آش مصرف میشه. پودر ترخون داریم یا ترخون خشک، در واقع ترخون خشک داریم که اینجا متاسفانه ما ترخون تازه نداشتیم، ولی خب اگر ترخون تازه داشته باشید 100 گرم ترخون تازه، اگر ندارید 2 قاشق یا تقریبا 5-6 گرم میشه ترخون خشک. و یه سبزی دیگه هم توی این استفاده میشه، تره هست که باید البته بشورمش، من الان هنوز شسته نشده. یک بسته و نیم تقریبا معادل 150 گرم میشه، یعنی این هنوز شسته نشده البته 150 گرم تره نیاز داریم که معادل یک بسته و نیم میشه، چون بسته هایی توی آمریکا 100 گرمی میفروشن. و 3 حبه سیر نیاز داریم و زردچوبه که یه مقداری مصرف خواهیم کرد، فکر کنم زردچوبه همون 2 قاشق مربا خوری مصرف خواهیم کرد. و نمک هم که استفاده میکنیم، فلفل سیاه هم باید استفاده کنیم. این هم فلفل سیاه که احتمالا 1 قاشق غذاخوری نیاز بشه. حالا پله پله که بریم جلو یک بار دیگه این اینگریدینت ها رو مرور خواهیم کرد. در ضمن گوشت هم نیاز داریم که من گوشت هنوز از تو فریزر بیرون نیاوردم، باید بذاریم بیرون و آب بشه. خب قدم اول در تهیه آش شیرازی اینه که ما حبوباتمونو که در واقع نخود رو با این 3 تا لوبیا رو با هم قاطی کنیم. یه بار دیگه بگم این 230 گرمه و اینها تقریبا 80 گرمه، یعنی این 3 تا وزنشون معادل این یکی میشه تقریبا.
خب اینا رو توی ظرف قاطی میکنیم و باید بذاریم 12 ساعت تو آب خیس بخوره. اگر تو آب خیس نخوره آش خوبی به دست نخواهد اومد. خب من اون سه تا رو با هم ترکیب کردم که در واقع مخلوط نخود هست، لوبیا چیتی، لوبیا سفید و لوبیا قرمز. این سه تا رو مخلوط کردم و بعد بذاریم در واقع اینا بین 10 تا 12 ساعت خیس بخوره. خب این همون مخلوط حبوباتمونه که حبوباتمون به جز عدس در واقع نخود و لوبیا چیتی و لوبیا سفید و لوبیا قرمز گذاشتم خیس بخوره. 12 ساعت دیگه میتونیم استارت ساخت آشمون رو بزنیم. یه مورد رو من فقط بگم، میتونید حبوبات رو قبل از اینکه بذاره خیس بخوره یا بی از روش بگذرونید که شسته بشه. حالا برنجمون هم باید از 10 ساعت یا 12 ساعت قبل خیس بخوره. البته عدسمون هم نیاز داریم خیس بخوره، ولی 3 ساعت 2 ساعت 3 ساعت قبل از اینکه پخت رو شروع کنیم چون له میشه. ولی برنجمون هم الان یه شستشوی کم میدیم و میذاریم خیس بخوره. خب برنجم آب ریختم روش، البته شستشوش هم دادم. این هم برنجی که گذاشتیم خیس بخوره، البته به خاطر اینکه مقداری طعم بگیره برنجمون و بره توی جسمش یه مقداری نمک باید بهش اضافه کنیم. بنابراین نمک هم همین الان اضافه میکنیم و بذارید هم بخوره و 10 ساعت تا 12 ساعت بذاریم حبوبات و برنجمون خیس بخوره. خب مجبوریم ویدیو رو قطع کنیم و 10-12 ساعت دیگه برگردیم که اینا خیس خوردن. در ضمن سبزی و اینا رو هم موقع در واقع خورد و تمیزش میکنیم که له نشه. اگر الان شستشو بدیم له میشه. الان 10 ساعت تقریبا 12 ساعت گذشته، حبوبات ما که آب گذاشته بودیم که خیس بخورن خیس خوردن به اندازه کافی. فقط حواستون باشه به اندازه کافی آب بریزید روش. اگر چون حبوبات آب رو جذب میکنن پف میکنن تا یه حدودی و اگه آب کم بریزید میبینید که سطح آبتون رفته پایین. عدسمون رو تقریبا 2 ساعت پیش من گذاشتم خیس بخوره و سبزی رو هم تمیز کردم شستم. این سبزی ها رو هم شستم. بعضی از سبزی ها ممکنه روشون لکه داشته باشن، مشکل نداره. و داریم پیاز رو الان خرد میکنیم. پیاز هم خرد کنید توی سایز همین نگینی. 4 تا پیاز داریم. اگر یادتون باشه توی اینگریدینت هامون یه دونش رو نگه میداریم برای آش. منظورم پیازا باید بزرگ باشه، هرچی پیاز بیشتر باشه بهتره، بزرگتر باشه بهتره و میتونه به جای 4 تا 5 تا استفاده کنی. خب یه نکته من در مورد پیاز بگم، یکی از پیازا رو نگینی خرد کنیم و سه تای دیگر رو میخوایم پیاز داغ باش درست کنیم، چون آش سبزی شیرازی پیاز داغ نیاز داره. و برای ساخت پیاز داغ باید دیگه نگینی نباشه، حالا سایزش به این شکل میشه. میشه بهشون میگن پیاز خلالی و از یه جهت خورد میشه به این شکل. این برای پیاز داغ میشه. سه تا از پیازامون به این شکل، یکی از پیازا به این شکل میره توی آش. پیازا رو جدا کنید از هم که به صورت خلال در بیاد. همینجوری تمام پیازا رو به شکل خلال خلال در میاریم و میریزیمش توی ظرف جداگونه که بعداً باهاش پیاز داغ درست کنیم. خب پیازمون رو خرد کردیم نگینی و به شکل خلال. این سه تا پیازه، این یکی و یه مقداری بیشتر از یکی بیشتر باشه اشکال نداره. این قرار بره تو آش،
این قرار پیاز داغ بشه. خب اینم گوشتی است که گفتم دور برای 400 گرم نیاز داریم. بهتره تو خونه همیشه ترازو داشته باشیم و وزن کنیم چیزامون. این قسمت های چربی گوشت و اضافه های گوشت و قسمت های به درد نخورش رو بگیرید. در ضمن گوشت بیف باشه، گوشت گوسفند یه مقدار بدمزه میکنه. خب گوشت رو تیکه تیکه کنید به این شکل، قسمت اضافی و چربی هاش هم بگیرید بندازید دور. یه نکته هست اینجا که البته مهم هم نیست گوشت مربوط به کدوم قسمت گوساله باشه، فقط یه موردی که با گوشت رو تیکه تیکه کنید، اضافاتش هم که گرفتیم، و بریزید توی ظرف اینقدی و 10 دقیقه بجشونیدش توی آب جوش. این کمک میکنه که اگر بوی بدی گوشت داشته باشه ازش حذف بشه. اگر گوشتتون مطمئنید که بوی بدی نداره میتونید این کار انجام ندید. خب این هم گوشت که گذاشتیم بجوشه 10 دقیقه و بعد از 10 دقیقه، البته از زمانی که آب جوش اومد 10 دقیقه، و آبش هم بریزید دور. یه گوشتی که میمونه گوشت با طعم ملایم و خوبیه. خب اگه یادتون باشه 150 گرم گفتیم سبزی تره باید خورد میکردیم، این 150 گرمه که باید به سایزای تقریبا اینقدی خیلی ریز نشه بد میشه، یعنی رنگ آشتون تیره میشه، به سایزه حالا تقریبا اینقدی باید خورد کنیم. میتونید حالا از قیچی استفاده کنید یا از چاقو، ولی حواستون باشه خیلی ریز نشه، سایزش سایز متعادلی باشه. خب الان تقریبا 10 دقیقه است که این گوشتی که ریختیم توی آب داره جوش میخوره، و وقتی که کف کرد اون وقت میایم آبش رو خالی میکنیم. خب آبش رو خالی کردیم که این باعث میشه که گوشت ما طعم بهتری داشته باشه. دیگه زودپزمون رو میاریم، یه مقدار روغن می‌ریزیم توش و یه دونه پیاز رو که خرد کرده بودیم نگینی رو می‌ریزیم توش و می‌ذاریم یه خورده تفت بخوره. خب پیازمون رو که داره کماکان تفت می‌بینه، یه چند دقیقه تقریبا 4-5 دقیقه تفتید. حالا سیر هم بهش اضافه می‌کنیم، همون دو سه تا سیر رو که نشون دادیم، و الان 2 قاشق زردچوبه، مقداری نمک، و گوشتمون هم می‌ریزیم توی همین دیگه زودپزمون. 2 قاشق زردچوبه رو اضافه کنیم که خوش رنگ بشه آشمون. 2 قاشق پر. خب نمک هم یه مقدار اضافه کنید، حواستون باشه شور نکنید، چون بعدا میشه نمک اضافه کرد، ولی اگه غذا شور شد دیگه نمیشه برگشت. و گوشتمون هم اضافه کنیم، گوشتی که 10 دقیقه یادتون جوش خورده بود. خب فلفل سیاه رو هم اضافه کنید، در حدی که مثلا به اندازه نصف قاشق، 2 قاشق مثلا مرباخوری تقریبا شد، ببخشید 2 قاشق چای خوری یا 1 قاشق مرباخوری فلفل باشه، فلفل سیاه. حتی فلفل سیاه رو بعضی ها دوست دارن آخر کارم اضافه میکنن، حالا یه چیز سلیقه‌ایه. و آب اضافه میکنیم. خب آبم بهش اضافه کردیم به دیگ زود، جوری که موادمون قوطه بر بشه، و درب دیگو میبندیم، درب دیگو میبندیم، و 15 دقیقه باید صبر کنیم تا از لحظه که صدای سوت رو شنیدیم ربع ساعت صبر کنید، و اون موقع تقریبا گوشتمون. خب برنجمون رو آبکش میکنیم، برنجی که گذاشته بودیم شب گذاشته، در واقع 10 ساعت پیش خیس خورده بود، آبکش کردیم و ریختیم توی یه قابلمه جدید، و سبزیامون هم 70% از سبزی ها رو اضافه کردیم، 30% سبزیمون رو 1/3 رو نگه داشتیم برای آخر کار اضافه میکنیم. الان اضافه میکنیم.
دلیل این که گفتم یک مقداری از سبزی رو نگه می‌داریم برای آخر کار، چون هم طعم بهتر میشه هم رنگ آشمون بهتر میشه. خب عدسمون رو توی ظرف جداگونه می‌ذاریم می‌پزه. فکر می‌کنم باید یک احتمالاً یه ربع ساعتی نیاز داره. منتظر هستیم دیگه زود پزمون صدا بده و گفتیم وقت صدا داد 15 دقیقه صبر می‌کنیم که پخته بشه. خب ببینید تو ممکنه این مقدار تموم بشه، بهش اضافه کنید. باید این دونه ها له بشه. البته شما می‌تونید از برنج خرد شده هم استفاده کنید. متأسفانه تو خونه نداشتیم برنج خرد شده، ولی از برنج خرد شده استفاده کنید بهتره. خرد برنج بخونه و همینجوری همش بزنید، اینا دونه ها خرد میشه و له میشه در واقع، چون آش باید دونه ها له شده باشه. حالا این آبش که بره با گوشکوب باید بکوریمش. البته الان یک بار آبش رفته بود، ما دوباره آب اضافه کردیم، منتظر این دوباره آبش بخار بشه. عدسمون هم پخته، دونه هاش تقریبا زیر دست له میشه. خب اینم ربع ساعتش گذشت و درشو باز میکنیم. در واقع الان گوشت ما نیم پز شده، الان نیم پز شده اینجا و بقیه گوشتمون هم در واقع توی قابلمه پخته میشه. بعدا الان نیم پزه. خب در زود پز رو باز میکنم. البته حواستون باشه باید بخار، فشار بخار کم بشه بعد در رو باز کنیم. و بعد نخود لوبیا رو، آب روی نخود لوبیا رو بریزیم دور و خود نخود لوبیا رو اضافه میکنیم به دیگه زود پزمون. یه مقدار آب هم اضافه میکنیم و درب زود پزمون رو میبندیم. و درب زود پز رو بستیم و میذاریم ربع ساعت تا 20 دقیقه پخته بشه. یعنی منظورم اینه که بعد از اینکه صدای سوتش رو شنیدید ربع ساعت تا 20 دقیقه میذارید دوباره پخته بشه. دلیل این که از همون اول نخود لوبیا رو اضافه نکردیم، چون نخود لوبیا رو اگه بذاریم همون از اول با گوشت پخته بشه خیلی له میشه. پس ربع ساعت گوشت رو میپزیم، چون گوشت یه مقداری دیر پزه، و بعد نخود لوبیا رو اضافه میکنیم که الان نخود لوبیا رو اضافه کردیم و مجددا صبر میکنیم تا صدای سوت دیگه مون بلند شه و ربع ساعت هم ربع ساعت و 20 دقیقه هم اونا پخته میشن. خب همونجور که میبینید آب این هم داره یواش یواش بخار میشه. خب حالا میبینید برنج ما آبش رفته و له هم شده. همینجوری همش بزنید خودش له میشه. اینجوری الان له شده و خب برنج ما آبش رفت و میبینید دونه‌هاش خیلی هم خود به خود ریز شد، ولی بهتره که بکوبیم که کاملا له له بشه. با هم زدن هم له میشه، یا میتونید از خرد برنج هم استفاده کنید، ولی بهتره که دونه ها رو له له کنید. خب حالا آب عدسمون هم میریزیم دور، چون آبش سیاه هست و رنگ آشمون خراب میکنه. عدسی که پختیم و آبش رو ریختیم دور و بدون آب، حالا شده عدس بدون آب. خب حالا میبینیم که برنجمون تقریبا له شده. از دونه هاش شما ببینید نسبتاً له شد. یه دو سه دقیقه با گوشت کوب بزنید بهش اینجوری تا له بشه. دو سه دقیقه بس بشه. خب درب دیگه زود پزمون هم باز کردیم و احتمال زیاد الان گوشتمون پخته شده، لوبیا هم پخته شده. خب حالا میتونستیم گوشت جداگونه بپزیم، ولی به خاطر اینکه چندین ظرف رو درگیر نکنیم ما همه رو با هم پختیم و گوشتا رو جدا کنیم، چون گوشت رو باید بکوبیم. در 12 تا تیکه گوشت هست توی این که جداش کنید و جداگونه بکوبیمش. شما اگر دارید توی قابلمه یا دیگه بزرگتر میپزید بهتره که گوشت رو جداگونه بپزید، ولی اگر برای این حجم داریم میسازید شاید همین گوشت رو همجا بپزیم. چند تا ظرف یا چند تا دیگه زودپز دیگه درگیر نمیشه. خب چون یه مقدار سخت بود گوشت ها رو پیدا کردن تو این، یه مقدار آبش رو خالی میکنیم توی این قابلمه، چون در نهایت قرار بیاد اینجا.
تا گوشت ها بهتر دیده بشه. خب این چند تا گوشت باقی مانده رو هم می‌ریزیم توی اون ظرفمون که بکوبیمشون. خب حالا گوشت و حبوبات از هم جدا کردیم، حبوبات رو می‌ریزیم توی قابلمه‌ای که برنج توش داشتیم. و یادتون باشه این حبوبات رو ما 20 دقیقه پختیمشون، بعد از اینکه تو مرحله دوم 20 دقیقه پخته شد و الان پخته شدن. میتونید با قاشق هم امتحان کنید، پخته شده، یعنی زیر دندون له میشه. اون 30% سبزی رو یادتونه که گفتیم کنار میذاریم، توی مرحله اضافه میکنیم که طعم بهتری میده. عدسمون هم خالی میکنیم، گفتیم آبشو میگیریم و خالی میکنیم همینجا. و خود لوبیامون هم الان خالی میکنیم اونجا. خود لوبیامون خالی میکنیم اینجا. خب با گوشت کوب گوشت رو حسابی له کنید ریش ریش بشه. باید گوشت ریش ریش بشه تا آش کش بیاد. خب گوشتمون که له شد به این حالت در اومد، اضافهش میکنیم به مخبوطمون توی این قابلمه. این دونه‌ای که می‌بینید نخود لوبیا است که برعکس به اتفاق وارد اینجا شده مهم نیست. گوشتمون هم اضافه کردیم به مخلوطمون. و هم می‌زنیم. خب اینو دیگه همینجوری همش می‌زنیم تا غلیظ بشه. یعنی آبش بخار بشه نسبتاً. حتی نه اونقدر که سفت بشه. همینجوری هم میزنیم تا حالا میبینیم که چه اتفاق براش میفته. احتمالاً یک ساعتی باید بذاریم با حرارت ملایم تا جا بیفته. یه نصف قاشق دیگه ما ترخون اضافه کردیم، به نظر میاد ترخونش کمه. یعنی شما هر چیزی که اول فیلم گفتیم نصف قاشق دیگه بهش اضافه کنید. منظورم نصف قاشق غذاخوری بود. تو همین مرحله نمک و فلفلش هم یه ذره بچشید ببینید چجوریه. نمک و فلفل اگه نیاز داشت بهش اضافه کنید. چیزی که ما درست کردیم الان خوب بوده، یعنی نمکش و فلفلش خوب بود. خب درش رو میبندیم و میذاریم با یک حرارت ملایم، روی حرارت ملایم تا یک ساعتی پخته بشه. البته هر از چند دقیقه، مثلا هر 10 دقیقه 5 دقیقه هم یک بار بیاید همش بزنید که ته نگیره. خب همینجور که داره این پخته میشه و گاگای گفتیم همش میزنیم، پیاز داغمون هم شروع میکنیم به درست کردن. اگه یادتون باشه 3 تا پیاز رو اومدیم به صورت خلال خلال در آوردیم و میریزیم روی روغن. روغن رو اندازه کافی بریزید. خب این پیازمون یواش یواش خودش حالا آب میشه، جمع جور میشه. یه مقداری ظرف به نظر کوچیک میاد ولی اینجور نیست. یه مقدار روغن دیگه باید بهش اضافه کنم من. خب فکر میکنم پیاز داغمون هم یه چیزی اولوش 10 دقیقه ربع ساعت طول بکشه تا آماده بشه. خب پیاز داغمون کماکان داره آماده میشه. میبینید که آب رفت پیاز و طلایی که شد اگه حواستون نباشه خیلی سریع میسوزه، باید حواستون باشه. یه سبد اینجوری هم بذارید توی بشقاب کنار دستتون که مزی که آماده شد پیاز داغ رو بریزید توی این سبد که روغنش هم جدا بشه و پیازش بمونه، پیاز داغش بمونه و کرانچی بشه. خب اینو هر چند دقیقه گفتم باز کنید هم بزنیم. حالا همش زدم. دلیل اینکه دربشو میذاریم چون هنوز برنجمون و حبوباتمون هنوز کامل نپخته، باید هم بپزه هم یواش یواش بخار میشه و آبش غلیظ میشه. اگر میخواید پیاز داغتون یه مقدار خوش رنگ تر بشه میتونید یه مقدار خیلی کمی زردچوب هم بهش بزنید. رنگ پیاز داغ خوش رنگ تر میکنه. میبینید رنگش خوش رنگ تر شد. خب حالا میبینید که خیلی سریع داره تغییر رنگ میده. باید حواستون باشیم تو این وضعیت یهو نسوزه، چون فاصله بین سوختنش و اون چیزی که ما میخواییم در حد 1 دقیقه است.
تون تون هم بزنی. من اون مزش که گفتم میریزیمش تو این سبد که روغنش هم ازش جدا بشه. این روغنش که جدا بشه خشک میشه خودش. الان این مقداری روغن داره، بذاریمش یه 10 دقیقه ربع ساعت 20 دقیقه بگذره، خنک شد، خشک میشه و خوش طعم میشه. خب اینجا یه مقدار روغن اضافه آوردیم به اون پیاز داغمون. یه مقدارش رو می‌ریزیم روی مخلوطمون. حواستون باشه همه روغن رو نریزید، چرب میشه خیلی. همونجور که می‌بینید پیاز داغمون الان تقریبا کرانچی شده. البته خیلی هم خشک نباید باشه، یه ذره آبدار باشه و آب آشم رفته. یه مقدار کمی از این پیاز داغ رو می‌ریزیم تو خودش قاطی می‌کنیم. یه مقدارش هم کنار می‌ذاریم موقعی که می‌ذاریم روی میز به قولن بریزن روی خودش. ولی یه مقدارش به خودش اضافه می‌کنیم خوش طعم‌تر بشه. این پیاز داغ رو یه مقداری هم زدیم تو خودش و یه مقدارش هم که گفتم جدا می‌ذاریم. خب الان آشمون دیگه آماده شد. معمولا به این شکل صرف میشه که یه مقدارش رو میریزم توی کاسه و فلفل سیاه و پیاز داغ هم جداگونه دوباره روش ریخته میشه. اگه دوست داشتید آب لیمو هم میتونید بریزید روش. این تقریبا 7-8 کیلو آش هست که فکر میکنم برای مصرف تقریبا 15 نفر باشه. از یا این آش سبزی رو توی ظرف میذارم، ظرف پلاستیکی میذارم توی فریزر و میارم بیرون تو مایکروویو داغش میکنم. ولی تازهش که این مقدار مزهش بهتره. خب اینم از همون آش صابونمون که لیمو اگه دوست داشتید بهش اضافه کنید و اینو با نون میخورن. معمولا نون سنگک معمولا صبح میفروشن توی شیراز با آش. ساعت 7 صبح به بعدم برید دیگه گیرتون نمیاد. به من فقط یه توضیح دیگه هم بدم. همونجور که میبینید این آشه تقریبا سفته مثل حلیمه و این فلفل سیاست و پیاز داغ. اینا رو ما بسته‌بندی کردیم که بدیم به دوستانمون که شیرازی هستن اینجا زندگی میکنن. امیدوارم شما درست کنید. واقعا آش خوشمزه و لذیذیه.